آریایی یعنی چه؟ می توان رد پای نژادی به نام آریایی را در تاریخ ایران زمین گرفت و به امروز رسید. ایرانی ها تا چه حد می توانند خود را آریایی بنامند؟ سلام، من داریوش کریمی هستم. به پرگار این هفته خوش آمدید. زمانی محمد رضا شاه پهلوی به یک دیپلمات غربی گفت ما ایرانی‌ها آریایی هستیم و اینکه در جوار ملت‌های آریایی دیگر در اروپا قرار نداریم تنها یک تصادف جغرافیایی است. اعتقاد به اصل و نسب آریایی ما ایرانی‌ها مختص به شاهان و شاهنشاهان سرزمین ایران نبوده. این اعتقاد چنان ریشه دار است که تردید در آن نزد بسیاری از ایرانی‌ها مایه ننگ است. همین تعصب باعث سوء استفاده هایی از مفهوم آریایی در قرن 20 شد. اما رد بیچون و چرای اصل و نسب آریایی مردمان ایران زمین به صرف اینکه از این مفهوم سوء استفاده شده نشانه نخوت روشنفکران است. حقیقت پنداشته شدن اعتقاد به ریشه آریایی ایرانی ها نزد بسیاری از مردم در این آن که ما را مظنون می کند نباید ضرورتاً باعث انکار این اعتقاد شود، بلکه باید انگیزه‌ای باشد برای اون که به جستجوی تبار این مفهوم برویم. واژه آریایی از کجا پیدا شد؟ اولین اشارات به آریایی را در کدام متون و شواهد تاریخی می توان دید؟ در این شواهد منظور از آریایی چه بوده و این مفهوم چه تحولی از سر گذرانده؟ اینها سوال‌هایی است که با مهمان‌های پرگار این هفته در میان می‌گذاریم. شاهرخ وفاداری، پژوهشگر ایران باستان، رضا ضیا ابراهیمی، پژوهشگر تاریخ ایران و فارغ التحصیل از دانشگاه آکسفورد و مازیار اشرفیان بناب، استاد ژنتیک در دانشگاه پورتسموث انگلستان. آقای اشرفیان ضمناً در حوزه تاریخ ایران باستان تحقیق و تدریس هم کردند در ایران. آقای وفاداری، اصولاً واژه آریایی از کجا پیدا شده و در زمانی که استفاده می شده در اولین استفاده های اون در شواهد و متون تاریخی چه مفهومی داشته؟ واژه آریایی یک واژه بسیار باستانی است و فرمودید در چه متونی ما اونو پیدا می کنیم. در کتاب‌های هندوها، دینی هندوها که ویداها نام میشه، که ما فارسی میگیم ویدا، این واژه یکم با تغییرات به اصطلاح تلفظی گفتاری در حدود 30 و چند دفعه تکرار شده. در کتاب‌های دینی زردشتی ها هم همین واژه با کمی اریا، مثلا اریا، اونم در حدود 50 دفعه چیز شده، تکرار شده. این در اوستا اومده؟ در اوستا اومده. بس در ریگ ویدا که مثلا در ویداها که زبان سانسکریت باشه و در زبان اوستایی که زبان به اصطلاح دینی زردشتیان باشه اونم 50 دفعه اومده. بعدا این واژه رو ما در چیز می‌بینیم، در کتیبه‌های تخت جمشید می‌بینیم که شاهان هخامنشی خودشونو از تبار آریایی می‌دونن. بعداً در جاهای دیگه هم این ذکر شده، مثلا استرابو یا که چیز تاریخ نویس رومی باشه، بعداً بطلمیوس این واژه ذکر کرده و خود اصل واژه به معنی نجیب و نجیب زاده چیز شده، ترجمه شده. و اما این جنبه شما فرمودید نژادی به خود گرفته، من با این کاملا مخالفم. من فکر کنم که این روز اول یه جنبه زبانی داشته. درسته به منظور نژادی ازش بهره بردن، ولی خب این چیز درستی نبوده و الان هم کار بیهوده است که ما اینو یک چیز نژادی، یعنی تفکیک و تشخیص نژادی قرار بدیم. این یه چیز زبانی بوده و یک نفر انگلیسی به نام جونز ویلیام جونز تحقیقات بسیار بسیار جالبی در این موضوع کرد و به این نتیجه رسید که زبان سانسکریت که زبان دینی براهمن ها باشه
با زبان لاتین، با زبان یونانی باستان، با زبان سلاوونیک ها، با زبان ایرانی، اینا هم ریشه هستند. بعداً یه واژه اختراع شد به اسم هند اروپایی. هند اروپایی هم که خب چون که این زبان ها از هندوستان تا اروپا چیز داشت، هند اروپایی این واژه رو اختراع کردن. البته ویلیام جونز اختراع نکرد، یه نفر دیگه به نام یانگ اختراع کرد، یعنی مثلا چیز کرد، درست کرد این واژه رو. به این نتیجه رسیدن که الان ما نگاه بکنیم می‌بینیم که در حدود نصف مردم دنیا با زبان‌های گفتگو می‌کنند که خیلی به هم شبیه، ریشه‌شون مشترکه. ریشه‌شون مشترکن و این زبان‌ها رو میگن ریشه هند و اروپایی. خب آریایی چه نسبتی با هند و اروپایی داره؟ حالا میگفتن که مردمی که با این زبان‌ها گفتگو می‌کردن اینا مردم آریایی بودن. پس اطلاق می‌شده به گروهی از مردم، آریایی رو برای گروهی از مردم استفاده می‌کردن. گروهی از مردم. حالا ببینیم مردم به صورت، الان ما تو انگلستان زندگی می‌کنیم. تو انگلستان ما نژادهای گوناگون داریم ولی همه با یه زبان صحبت می‌کنیم. بسیار خوب. پس به نظر شما آریایی به گروهی از مردم میگفتن که از یک زبان مشترک استفاده میکردن. بله. اجازه بدید ببینیم آقای ضیاء ابراهیمی چه نظری دارن. شما مقاله‌ای نوشتید که در ژورنال‌های معتبر چاپ شد در مورد واژه آریایی و تحول این واژه رو دنبال کردید. در اون مقاله به چه نتیجه گیری رسیدید؟ بله، من دلم میخواد برگردم به بحث گروه و ربط آریایی و یک گروه. همون جوری که ایشون عرض کردن در اواخر قرن 18 دو پدیده جدا به وجود میاد. از یک طرف سر ویلیام جونز در برخوردش با فرهنگ هند پی میبره به اینکه زبانهای هندی و زبانهای ایرانی و زبانهای اروپایی با هم شباهت‌هایی دارن. همزمان دانشمند فرانسوی به نام آنکتیل دوپرون که اوستاشناسی بود که اولین ترجمه اوستا را به یک زبان اروپایی به زبان فرانسه انجام داد، ایشون در سالهای 1760 میخواست اشاره بکنه به قومی که اوستا رو نوشت و واژه آریا واجا که در اوستا هست و ایشون گمان زنی کرد کلمه آریا رو به جای اینکه همانطور برگردانه کمی فرانسه سازیش کرد و کلمه آریان رو به وجود آورد که بعداً وارد زبان انگلیسی میشه به نام به شکل ایرین و به زبان آلمانی آریش. این دو تا پدیده تا حدی جدا هستن. از یک طرف یک نظریه زبانیه و از یک طرف یک واژه جدید که به وجود آمده، اما یک ربطی هم بالاخره به کلمه آریا در متون باستانی ایرانی داره و من فکر می‌کنم که ریشه ابهامات در ارتباط با بحث نژاد آریایی از اینجا شروع میشه. در دهه‌های بعد در اواخر قرن 19 میلادی نویسنده‌های رمانتیک که اکثراً آلمانی بودند و در حال توسعه دادن ایدئولوژی ناسیونالیستی بودند و اصولاً با ایده برابری انسان‌ها مشکل داشتند، یواش یواش شباهت زبانی رو تبدیل می‌کنن به نسبت نژادی. اینجا بحث نژاد یعنی مفهوم مدرن زیستی و بیولوژیکی اروپایی و از کلمه آنکتیل دوپرون آریان استفاده میکنن واسه اینکه به این مردمانی که زبانهای هندی و اروپایی صحبت میکنن اشاره بکنن. کلمه هند و اروپایی هم بود و هنوز هم هست و به کار میره، مخصوصا در زبان شناسی، اما کلمه آریان یک بار حماسه‌ای و افسانه‌ای و شاعرانه‌ای داشت که بیشتر باب میل رمانتیک ها بود. این در واقع ریشه بحث نژاد آریایی که بعد البته در قرن 19 پیشرفت‌های زیادی خواهد کرد. در نیمه دوم قرن 19 نژاد در واقع اسباب تاریخ دیده می شده و تضاد بین نژاد آریایی و نژاد سامی چیز خیلی مهمی بوده. مثلا ارنست رنان باور داشت که تضاد بین این دوتا نژاد محوری است که تمامی عالم در دور آن در حال چرخش است و این مسلماً نقش مهمی در تصور یهودستیزی بازی کرده. یعنی میخواید بگید که ما واژه آریایی و مفهوم نژادی از اون رو از غربی ها گرفتیم؟ کاملا. اولین خود واژه که وجود داشته، خود واژه وجود داشته، اما این مفهوم جدید رو مفهوم جدید بله، به خاطر اینکه ببین اولین کسی که به زبان فارسی به نژاد آریان اشاره میکنه میرزا آقاخان کرمانی که در دهه آخر قرن 19 از این کلمه استفاده میکنه و از کلمه فرنگیش استفاده میکنه، از کلمه آریان استفاده میکنه و حتی توی پرانتز با حروف لاتین اینو ذکر میکنه. این دورانی که هنوز کلمه آریایی، یعنی
آریان بومی سازی شده ایرانی هنوز به وجود نیامده. اون کار تا اونجایی که مطالعات من نشون میده کار آقای رضا شفقه که در کتاب معروفش راجع به تاریخ باستان این واژه اروپایی آریان رو در واقع تبدیل به آریایی میکنه و در تمام این متون ناسیونالیستی در واقع وقتی که آدم بحث نژاد آریایی هست اشاره به نظریه نژادی اروپایی است، یعنی بحث گروه‌های زیستی متفاوت انسانی که در انزوا به سر بردن و آمیخته شدن یا نشدن و سلسله مراتب بین نژادها وجود داره. بله، ولی قبل از اینکه به بحث سلسله مراتب برسیم و سوء استفاده هایی که از مفهوم نژادی آریایی شده، آقای وفاداری میگن در متون قدیمی از جمله در اوستا واژه آریایی یا نسخه های ابتدایی واژه آریایی با تلفظهای متفاوت بله به گروهی از مردم اطلاق می شده. این گروه مردم چیزی که درشون مشترک بوده زبان بوده. حالا میخوام ببینم آیه اشرفیان شما نظرتون چیه؟ آیا مطالعات ژنتیک که میتونه مشخص کنه که گروه‌های انسانی حتی در گذشته‌های دور چه تشابهات بیولوژیکی داشتن مدرکی داره، شواهدی هست از نظر علم ژنتیک ثابت کنه که این گروه مردمی که نژاد آریایی نامیده میشدند یا آریایی نامیده میشدند به دلیل زبان مشترک واقعا شباهت‌های بیولوژیکی هم داشتن؟ من دوست دارم بحث رو اینجوری شروع کنم که علم ژنتیک و در رشته بیولوژی ما اصلا چیزی یا مفهومی به عنوان نژاد یا ریس اصلا نداریم و نمیتونیم انسان‌ها رو به نوعی از هم تفکیک کنیم از نظر بیولوژیکی یا ژنتیکی و بگیم که با توجه به خصوصیات اینها یک نژاد هستن و گروه دیگه انسان‌ها یک نژاد. ما انسان‌ها ریشه مشترک در تاریخ داریم. وقتی به دی ان ای مایتوکندریال نگاه می‌کنیم می‌بینیم تمام انسان‌های مدرن، تمام انسان‌هایی که امروزه در کره زمین زندگی می‌کنن یک مادر داشتن، یک مادر مشترک که حدود 140,000 سال پیش توی قاره آفریقا، حاشیه شرقی آفریقا زندگی می‌کرده. و همینجور اگر به شاخص دیگه ژنتیکی که در کروموزوم وای حضور دارن وجود دارن نگاه بکنیم می‌بینیم باز تمام انسان‌ها ریشه‌شون به یه مردی برمیگرده که اون هم در همون تقریبا در همون حوالی زمانی و مکانی در آفریقا زندگی می‌کرده. به این ترتیب می‌بینیم که ما انسان‌ها در به اصطلاح یک گونه بسیار جدید هستیم. ما فقط 140,000 سال عمر از به اصطلاح ما میگذره. زمان به سمت جلو که میایم چنان تفاوت‌هایی ایجاد میشه، بخشی از انسان‌ها سیاه‌پوست میشن، بخشی‌ها زردپوست میشن، سفیدپوست میشن و مگر نژادها همینا نیستن؟ خب این بستگی داره شما دلتون بخواد جمعیت‌های مختلف انسانی رو، من اصلا از اصطلاح نژاد استفاده نخواهم کرد، سعی می‌کنم استفاده نکنم امروز، شما میتونید جمعیت‌های مختلف انسانی رو بر اساس خصوصیات مختلف تقسیم کنید. زبان میتونه یه معیار باشه، رنگ پوست میتونه باشه، رنگ مو و چشم میتونه باشه. بعضی وقتا حتی عقاید، باورها و مذهب میتونه باعث شه که دو تا جمعیت از هم فاصله بگیرن. عقاید و مسائل فرهنگی به کنار، آیا میشه گروه‌های انسانی که از نظر بیولوژیکی، از نظر فیزیکی با هم متفاوت هستند رو دسته‌بندی کرد و علم ژنتیک به این دسته‌بندی‌ها، به این گروه‌ها چی نام می‌گذاره؟ من به همین نکته می‌خواستم برسم. تمام انسان‌های مدرن رو وقتی از نظر ژنتیکی مقایسه می‌کنیم می‌بینیم بیش از 99.9% ما شباهت داریم از نظر ژنتیکی. 1% فقط تفاوت هست یا بهش تنوع ژنتیکی میگیم در بین انسان‌ها وجود داره. مطالعه همین تفاوت بسیار اندک میتونه به ما کمک بکنه که ارتباطات جمعیت‌ها و گروه‌های مختلف انسانی رو در طول تاریخ با هم بررسی کنیم و ببینیم آیا جمعیتی که امروزه در منطقه خاص جغرافیایی زندگی میکنن همونجا بودن، شکل گرفتن در طول تاریخ یا مهاجرت کردن از جای دیگه وارد اون منطقه شدن و یا اینکه دچار تحولات و تغییراتی در طول زمان شدن. مطالعه ژنتیکی که من شخصا درگیرش بودم و به هر حال بخش عمده ایش به انجام رسیده، ما با تئوری برخورد می‌کردیم که عنوان می‌کرد کسانی که برای اولین بار
با ریشه زبان ایندواروپیان یا هندواروپایی صحبت کردن که اون عنوان پروتو ایندواروپیان رو بهش دادن. اینها دانشمندان اروپایی همونجور که فرمودن اواخر قرن 19 و اول قرن 20 معتقد بودن اینها جمعیتی بودن که در بخشایی از اروپای شرقی و جنوب روسیه زندگی می‌کردند. و بعد این تئوری مطرح شده که این جمعیت‌ها شروع کردن مهاجرت به سمت جنوب، وارد فلات ایران شدن و جایگزین شدن، در واقع جایگزین جمعیت‌های بومی این منطقه شدن. از نظر ژنتیکی ما به راحتی میتونیم اینو تست بکنیم و مورد بررسی قرار بدیم. اون چیزی که مورد نظر ما در تحقیقات ژنتیک مربوط به جمعیت‌های ایرانی بود این که آیا واقعاً جمعیت‌هایی که الان در ایران زندگی می‌کنن، البته من وقتی میگم ایران منظورم اصلا مرزهای سیاسی امروز نیست، ایرانی که من تو ذهنم از خیلی فراتره و بزرگتر از ایرانی که امروز به ما توی نقشه نشون میدن، میتونیم بررسی کنیم که آیا این اقوام ریشه مشترکی میتونن داشته باشن که به حدود 6000 سال پیش در اون منطقه از اروپای شرقی و جنوب روسیه برگرده یا نه. مطالعه ژنتیک نشون میده که اصلا همچین چیزی نیست. ارتباطات تاریخی ما با بسیاری از مناطق دنیا داشتیم، بسیاری مهاجرت‌ها و تهاجم‌ها به ایران صورت گرفته، رد پای ژنتیکی بسیاری از این اقوام و جمعیت‌هایی که وارد فلات ایران شدن، چه به صورت تهاجم، چه به صورت حمله نظامی یا چه به صورت مهاجرت، در تمام قسمت‌های ایران دیده میشه. اما بخش عمده محتوای ژنتیکی جمعیت‌های ایرانی برمیگرده به حدود 11000 سال پیش، چیزی بین 10 تا 11000 سال پیش، و گروه‌های انسانی که ساکن فلات ایران بودند، به ویژه اون زمان در حاشیه غربی فلات ایران، و اینها کسانی بودند که برای اولین بار انقلاب نئولیتیک رو ایجاد کردند و کشاورزی رو ایجاد کردند و کشاورزی از اینجا رشد پیدا کرده و گسترش پیدا کرده. حدود 10 تا 11000 سال پیش. آیا این همون دوره زمانی نیست که گروهی از مردم در فلات قاره ایران میزیستند و به اونها گفته میشد آریایی؟ اجازه بفرمایید. در به اصطلاح فلات ایران یا نجد ایران گروه‌های مردم مختلفی زندگی می‌کردند که اینا بومیای اون کشور بودن. آثار باستانشناسی نشون میده که مثلا در تپه ابلیس، در تپه یحیی، در مارلیک، در سیالک و بزرگترین گروه اینا در ایران که تمدن بسیار جالبی داشتن، اونها ایلامی ها بودن. این مردم بومیای خود اون جاها بودن، ولی آریایی ها یک مردم مهاجمی بودن که به اون جاها بعداً چیز شدن، بعداً مهاجرت کردن. بله، اونا کاملا مشخصه، از کتاب‌های دینی معلوم میشه. از کجا؟ از شمال اومدن. بله، از شمال، به طرف ایران از شمال چیز اومدن، از شمال شرقی ایران، از طرف خراسان بزرگ اومدن، از طرف اگر یه خورده بریم بالاتر از طرف آسیای میانه آمدن و بعداً هم همونطور ایشون فرمودن خیلی احتمال میره که از اوکراین و از یورال و از اونجا اومدن، یا مثلا از سیبری، از جنوب سیبری. بله. آیا چنین مهاجرتی از جانب گروهی که آریایی نامیده میشدن به سمت فلات قاره رو شما در تحقیقات ژنتیک میتونید رد پای ازش پیدا کنید؟ تحقیقات ژنتیک این رو نشون نمیده. این که عده‌ای مطرح شده در سالهای سال در کتاب‌های درسی و تاریخ ما مطرح شده، اقوامی از شمال، حالا شمال شرق یا شمال غرب، مهاجرت کردن، وارد فلات ایران شدن، این تنها مبنایی که داشته و استدلالی که پشتش بوده تغییر زبان مردم سرزمین ایران بوده که چیزی بوده بین 4 تا 5000 سال پیش از زبان دارویدیان تبدیل شده به زبان هند اروپایی یا شاخه‌های ایران باستان زبان خودمون. تنها چیزی که این بحث رو میون کشیده این بوده، ولی اینکه ادعی وارد شدن نیاز به اثبات داره و شواهد محکمتری ما لازم داریم. در باستانشناسی ایران بنده این شانس و افتخار رو داشتم که در خدمت بسیاری از اساتید بزرگ باستانشناسی ایران در حفاری هایی که در نقاط مختلف ایران انجام شده حضور داشته باشم. شما اگر تصور بکنید که قوم مهاجمی یا مهاجری وارد شدن، این توقع رو دارید که در اون مقطع زمانی که این اتفاق افتاده تغییرات عمده‌ای رو در لایه‌های باستانی ببینید. ما وقتی به لایه‌های زمین‌شناسی در مناطق مختلف، لایه‌های باستانی در مناطق و سایت‌های مختلف باستانشناسی ایران نگاه می‌کنیم، در حدود هزاره دوم پیش از میلاد، حدود 4000 سال پیش که انتظار میره این اقوام وارد ایران شده باشن، تغییر
شاخص و مهمی که نشون دهنده ورود اقوام دیگه باشه نمیبینیم. این نکته در باستان شناسی خب این مهاجرت رو تا حدود زیادی رد میکنه. ببخشید استاد، خب یکی از تغییرات همون تغییرات زبانه. مثلا ما ایرانی ها دیگه مثل ایلامی ها صحبت نمی کنیم. تقریبا تونستیم که زبان ایلامی رو چیز کنیم، از صحنه بیرون ببریم و زبان بعداً فارسی باستان اومد جانشینی شد. یکی از دلایلی که ما میتونیم که بگیم که قوم جدیدی اومدن، البته من میگم نژاد جدیدی اومدن، یه قوم جدیدی اومدن و ریشه و اینها فرق میکرد با اون ریشه مردم که اومدن، ولی این موضوع نژادی در میان نیست. ولی معتقد هستید یک گروهی از مردم به نام آریایی اومدن مستقر شدن. اومدن مستقر شدن، حالا آریایی یا هر چی می‌خواد. در مورد مفهوم نژاد صحبت خواهیم کرد چون اون هم یک حلقه اساسی در این بحثه، ولی اجازه بدید ببینیم در مورد زبان که آقای وفاداری صحبت می‌کنن، آیا واقعاً زبان اون مردم آریایی بود و زبان دیگه‌ای بعد از اینکه اونها غالب شدند رواج نداشت؟ برای اینکه متون هخامنشی خیلیاش به زبان اون چیزی که شما آریایی اینجا ممکنه بنامید یا زبان هند اروپایی نیست دیگه، درسته؟ چرا هست؟ ایران باستان هست. ببینید ما هیچ برداشت قاطعی راجع به معنی کلمه آریا و خوانش‌های مختلفش ایران و غیره نمیتونیم بکنیم، چون اولا این کلمه در طول تاریخ باستان ایران در حال تغییر و تحوله. ثانیاً به اندازه کافی متونی نداریم که بتونیم بدون شک اثبات بکنیم که اینا یک قومی بودن. در اوستا مثلا اصطلاح آریاوایجا وجود داره که معنیش ترجمه شده به عنوان بیضه یا خاستگاه آریا. در این اصطلاح آریا میتونه یک گروه انسانی باشه، اما به هیچ وجه ما نمیدونیم که بار قومی داره یا زبانی داره یا فرهنگی داره. حتی تا حد زیادی میتونیم گمان بزنیم که شاید طبقات به یک طبقه اجتماعی و نه به گروه وسیع‌تری و نه به گروه وسیع‌تری. چیزی ممکن آقای وفاداری؟ والا این ببخشید من اینجا با شما چیز نیستم، موافق نیستم، چون که در وداها کاملا می نویسه که ما قوم اومدیم جدید اونجا و مردم بومی اونجا اونا سیاه‌پوست هستن، سیاه‌تر از ما هستن، موهاشون هم مثلا مجعده. نه، این در وداها نوشته شده. در کتاب‌های دینی زرتشتی ها اصلا موضوع چیز نیست. کتاب دینی زرتشتی ها خیلی جنبه الهی داره، اصلا جنبه حمله و یورش اینا اصلا نداره. اون یک خداپرستی و ایناست که نمیتونیم این موضوع رو چیز کنیم، تعقیب کنیم. ولی هخامنشی‌ها خودشون آریایی میدونن. بعداً موضوع زبان هم که پیش میاد، بله کتیبه های هخامنشی فارسی باستان هست و بعداً اشکانیان هم که از چیز اومدن، از پارت ها ما اشکانیان میگیم که از به اصطلاح آسیای میانه از نزدیکی مرو آمدن، یه جای به نام پرنی و زبان پهلوی هم از اون میاد، زبان فارسی هم از اونجا اومده. ولی خیلی از این متونی که ما از اون زمان داریم به زبان آرامی هستن. غیر از اینه؟ نه، آرامی یه زبانی است که بعداً چیز شد. حالا خدمت شما عرض کنم، در زمان هخامنشیان یه امپراتوری خیلی بزرگی درست کردن. اینا قوم‌های مختلفی بودن، قوم‌ها ریشه حتی نژادهای مختلفی هم بودن. حالا اینجا ما باید یه تفکیکی بزنیم بین نژاد و قوم و به اصطلاح این موضوع خیلی مهمه که ما اینا رو با هم قاطی کردیم و اینا چیز کردیم. در صورت اینا نژادهای مختلف بودن، زبان‌های مختلف گفتگو می‌کردن. اونایی که به ایرانی به فارسی باستان صحبت می‌کردن عده‌شون خیلی کم بود. در دوران ساسانی اردشیر سکه روی سکه هایی که ضرب میزنه در تیسفون، یعنی یه منطقه‌ای که اهالیش اکثرا یهودی و مسیحیان آسوری زبان بودن، خودش رو پادشاه ایران و انران معرفی میکنه. در واقع اتفاقی که میفته اینه که بعد از فتوحات جدید دوران ساسانی کلمه ایران در واقع برای مردمانی که تحت حکومت ساسانی قبلا بودن استفاده میشه و انران برای مردمانی که تازه وارد سیستم امپراتوری ساسانی شدن و در کتیبه کردیر اسم میبره از این مردم و اینجاست که خیلی جالبه. اسم میبره از ایران، اشاره میکنه به پارس ها، به پارت ها،
به عراق یعنی آسورستان و حتی به آدیابنه که یه سرزمینی بود که اهالیش عرب بودن و پادشاه کلیمی داشتن. و بعد میاد به ما میگه که انران کی هستن. انران بعد از گسترش واژه ایران با آریایی چیه؟ همینو میخوام بگم که اصلا واضح نیست و ما نمیتونیم برداشت‌های کلان بکنیم. این ایران در واقع خوانش دوران ساسانی همون واژه است، به خاطر اینکه با مرور زمان آریا میشه ار و ایران جمع ار، جمع آریاست. این انرانی ها طبق کتیبه کردیر انطاکیه هست، گرجستان هست و ارمنستان. یعنی در مفهوم آریا یا ایران کردیر توش عرب هست، آسوری هست، مردمانی که هیچ در ربطی به نژاد واحدی به نام آریایی یا ندارن، حتی فرهنگ یا زبان مشترک ندارن، اما در انران ارامنه هستند که شباهت‌های فرهنگی و زبانی با مثلا پارس‌ها دارند. این نشانه اینه که این ایده در دوران ساسانی تبدیل به یک ایده جغرافیایی شده. اینه که این زیر سوال میبره که حتی قبل از اون آریا یعنی آریا ببینید یک اسم گروهی هست، اما ما نمیتونیم قطعاً بگیم که این بار قومی داشته یا نداشته. در دوران ساسانی که تقریبا 100% نداشته، کمان که در اواخر دوران ساسانی کلمه ایران همیشه به کلمه شهر چسبیده شده که کاملا این ایده جغرافیا و حکومتی رو میرسونه. بله، بذارید اینجا مکس کنیم و ببینیم علم ژنتیک در مورد نژاد چی میگه. شما گفتید که در ژنتیک چیزی به اسم نژاد به رسمیت شناخته نمیشه، ولی خیلی از شاخه‌های علمی استفاده میکنن از خواص ژنتیکی برای اینکه ریشه بیولوژیک فرد رو تا حد زیادی تشخیص بدن، از جمله در علومی که در خدمت تحقیقات جنایی هستن. یعنی میان خصایص ژنتیکی کسی رو سعی میکنن مطالعه کنن ببینن از چه گروه قومیه، مثلا آیا سیاه‌پوست بوده، آیا مثلا آسیایی هست. خود این نشون میده که یه همچین چیزی قابل استفاده هست، مفهومی به عنوان نژاد وجود داره، حالا اسمش رو هر چی بگذارید. همونطور که عرض کردم در علم بیولوژی ژنتیک نه، همچین مفهومی من شخصا بهش اعتقاد ندارم و منابع معتبر ژنتیک یا بیولوژی هم این رو مطرح میکنن که علیرغم اینکه ما عرض کردم بسیار به هم شبیهیم، تمام انسان ها اندکی با هم تفاوت داریم. این تفاوت ها در طول زمان ایجاد شده. شما اگر به منابع ژنتیکی و انسانشناسی نگاه کنید، چیزی حدود 90 تا 95 هزار سال پیش برای اولین بار انسان مدرن از آفریقا خارج شده و وارد خاورمیانه و بعد تمام آسیا و همه اروپا شده. اون جمعیت اولیه‌ای که از آفریقا خارج شدن، باز مطالعات ژنتیک نشون میده گروهی بودن شاید در حد 500 نفر. یعنی تمام ما انسان‌های مدرن که خارج از آفریقا زندگی می‌کنیم ریشمون برمیگرده به اون جمعیت 500 نفره. اما اندکی تفاوت داریم. همین تفاوت کمی که شما ازش صحبت کردید باعث میشه که گروه‌های انسانی فوق‌العاده متفاوت بشن. میخوام ببینم توی علم ژنتیک به این گروه‌های متفاوت انسانی چی گفته میشه اگر نژاد گفته نمیشه؟ همون تغییرات اندکی که در طول این 90-95 هزار سال پیش یا بهتر بگیم 140 هزار سال پیش انسان مدرن پیدا کرده، همون تغییرات بسیار اندک ژنتیکی باعث شده که از نظر ظاهری ما مقداری تفاوت پیدا کنیم. بله. این تفاوت ظاهری گاهی استفاده شده برای تقسیم بندی گروه‌های انسانی به نژاد یا قوم، ولی از نظر بیولوژیکی، از نظر ژنتیکی انقدر تفاوت‌های ما محدود و کم هست که از نظر ژنتیکی امکان نداره شما بتونید یک جمعیت رو تمایز بدید. محدوده، اما چیزی که ما می‌بینیم تنوع بسیار اعجاب آور گروه‌های انسانیه. می‌خوام ببینم این گروه‌های انسانی، ولی شما می‌خواستید صحبت کنید این گروه‌های انسانی رو چی می‌نامیم؟ مهمه که ما به تاریخچه ایده نژاد هم کمی نگاه بکنیم. ایده نژاد یعنی بشریت تقسیم میشه به گروه‌های مختلف که در واقع در انزوا به سر بردن و با هم فرق میکنن و فقط فرق بین نژادهای مختلف در علم نژاد قرن 19 تفاوت ظاهری نیست، بلکه هر نژاد ارزش‌ها، رفتارها، اخلاق‌هاش، فرهنگش و غیرش ما با اشاره به نژادش در واقع تحلیل میشه و انسان زندانی نژادش. اگر شما از یک نژادی باشید اما در میان یک نژاد دیگه به سر ببرید، برمیگردید به همان خصوصیات
خصوصیت‌های اخلاقی و ارزشی. بله دقیقاً. یکی از استدلال‌های علم مدرن جامعه شناسی اینه که شما وقتی که مرزیابی می‌کنید بین نژادها، چون حتی اختلافات ظاهری هیچ وقت صریح نیستن، همیشه تدریجی هستن، همونطوری که مطمئنم شما میتونید تایید بکنید. اینه که مرزیابی بین نژادها خودش یک عمل فاعلی خودسرانه و مستبدانه است که علم امروزه نمیتونه اینو قبول بکنه. از حرف شما استنباط میکنم که چیزی به اسم خلوص نژادی وجود نداره. هرگز همچین چیزی وجود نداشته. وجود نداشتن خلوص نژادی آیا باعث میشه که در علم، در جامعه شناسی مفهومی به نام نژاد دور انداخته بشه؟ نه، یه تفاوت‌هایی هست همونطور که استاد فرمودن. حالا مثلا بهترین نمونه‌ش هم شما پروفسور مارتین ریچارد فرمودید که میشناسید. ایشون یه چیزی کردن، یه مطالعاتی کردن در به اصطلاح آذربایجان ایران که ما میگیم اونا آذری هستن، بعضیا میگن اونا ترکن ولی ترک نیستن و ایشون خودشون ثابت کردن که یه ژن 10,000 ساله‌ای پیدا کردن. حالا من از لحاظ علمی درست نمیدونم چیکار کردن. ایشون ثابت کردن که مردمی که در آذربایجان ایران زندگی میکنن و ما بهشون آذری میگیم، اونها از ریشه مغول نیستن، اونها ریشه مغولی ندارن، یعنی اونها ترک نیستن، یعنی اونها خیلی ایرانی هستن. و این با وجودی که فرمودید تفاوت بسیار کمه ولی بازم مفید هست که دسته گروه‌های مردم رو چیز کنیم. ولی به صورتی که ایشون هم فرمودن که در زمان ساسانیان، اردشیر بابکان برای اولین دفعه اون ایران شهر، واژه ایران شهر رو به کار برد. آریایی درستی که ایران از لغت آریا میاد ولی ایران شهر رو به کار برد و بعداً ان ایران هم که یعنی اونها غیر ایرانی هستن. اول ایران و ان ایران شهر در اواخر دوران ساسانی، نه دوران اردشیر. یه چیزی هم شما فرمودید که من نتونستم تموم کنم، اون واژه آرامیا از کجا اومدن. بله، شاهان هخامنشی چون که نژادهای مختلفی یعنی زبانهای مختلفی، ما نژاد هم نباید بگیم نژاد، خب یه چیزی است که کاملا سواس با زبانهای مختلفی گفتگو می‌کردن. وقتی شاه یه دستوری میداد، شاه دستور به زبان فارسی باستان میداد، ولی خب فارسی باستان که همه مردم نمیفهمیدن. این دستور می‌خواست در مصر مثلا چیز بشه، ترجمه میشد. کی ترجمه میکرد؟ آرامی‌ها ترجمه میکردن. پس اگر متونی با آرامی داریم به همین دلیله. به این دلیل دارن که آرامی‌ها چیز بودن، کاتب بودن به اصطلاح، نویسنده بودن و اینا میرفتن اول از شاه ایران دستور از فارسی میگرفتن، بعداً به آرامی مینوشتن، بعداً میرفتن ترجمه میکردن به زبان مثلا قبطی که زبانی که در مصر گفتگو میشد. و این متونی که ما داریم آرامی از این لحاظ هست. شما بیشتر اشاره کردید به همزیستی آریایی هایی که از شمال اومدند. آریایی ها رو اینجا در علامت نقل قول قرار میدیم برای اینکه در موردش کلی اختلاف نظر هست، ولی به هر حال گروهی که معتقد هستید از شمال وارد سرزمین ایران بزرگ شدند و خودشون رو آریایی مینامیدند، اینها اومدند در جوار گروه‌های انسانی دیگه‌ای که از قبل در این سرزمین میزیستند مثل ایلامی ها زندگی کردند. آیا ما شواهدی داریم در مورد اینکه این چه نوع همزیستی بود و آیا همراه با جنگ بود؟ آیا در هم ادغام شدند؟ چی شد؟ این بسیار جالبه این فرمایش شما فرمودید. بازم همون کتاب‌های دینی اینا رو ما چیز کنیم، اینا به اصطلاح قدیمی ترین کتاب هاست، متونی است که ما داریم و اینا هم به صورت مثلا ممکنه شفاهی اول چیز گفتگو شده بعداً نوشته شده و اینا برمیگرده مثلا 1500 سال پیش از میلاد. خب یه دیگه قدیمی ترین چیزی ما نداریم. کتاب هندیا کاملا اون بسیار وداهای بسیار دینی هندیا کاملا فرق میکنه. اونا مثل این که با جنگ و اینا چیز داشتن، روبرو شدن، ولی اونا که به ایران اومدن نه، با جنگ چیزی روبرو نشدن. شاید مثلا فولاد ایران کم جمعیت‌تر بوده و دره‌های سبز و خرمی هم خیلی کمتر از چیز داشته، خیلی کمتر از هندوستان داشته و مردمی که اونجا اومدن تونستن همزیستی بکنن به اصطلاح سیمبیونیک با مردم بومی اونجا زیاد چیزی نداشتن. البته یک اشکالاتی در چیز داشتن در مثلا آناتولیا در ترکیه کنونی میشه در ترکیه کنونی. بله ما یک چیزی داریم، شواهد تاریخی داریم که مثلا هیتی ها وقتی رفتن اونجا یک شهرهای خیلی بزرگی درست کردن. مثلا یکی از شهرهاش هم پایتختشون بود حتوسا اصلا حتوسا اسم فارسیه، اسم اوستایی. بله بعدن اینا مثلا 1800 سال پیش از این
پیش از میلاد رفتن یعنی اونجا شهرهای چیز تمدن اینجا درست کردن، ولی بعداً 1200 پیش از میلاد اینا کاملا از بین رفتن که نشانه جنگ و چیز بود. ولی این در اثر آریایی‌ها نبود. اینا ملت‌های دیگه هم کمک کردن، ملت‌های سامی، ملت‌هایی که به زبان‌های دیگه گفتگو می‌کردن، اونا کمک کردن، اون جمعیت از بین بردن. خب شواهد ژنتیک در مورد همون دوره‌ای که ایشون ازش صحبت میکنه که میشه چند هزار سال پیش از میلاد، 2000 سال پیش از میلاد، 2000 سال پیش چی میگه آقای اجازه بدید آقای کریمی من اینجوری ادامه بدم و حتما این بحث ژنتیک رو دلم میخواد تا به صورت کامل عنوان کنم. ما با یه سرزمینی روبرو هستیم که شما وقتی به تاریخ پست گلیشیال بعد از یخبندان بزرگ حدود 11000 سال گذشته تاریخ این سرزمین نگاه میکنید، ما در تو تاریخ تکامل انسان یه سری نقاطی داریم که نقطه عطف بودن در تاریخ انسان. حدود 11200 سال پیش کشاورزی پیدا شده در این سرزمین که یکی از بزرگترین تحولات در زندگی انسان بوده. بعد از پیدا شدن کشاورزی، چون انسان‌ها دیگه مجبور بودن، قبل از اون انسان‌ها به صورت شکارچی بودن، یک جانشین نبودن، برای اینکه بتونن به کشاورزیشون برسن مجبور شدن یک جانشینی رو پیش بگیرن. اولین روستاها در فلات ایران، در کل دنیا در فلات ایران شکل گرفته. من زمانی که در میراث فرهنگی خدمت می‌کردم یادمه یکی از اساتید بزرگ ما جناب آقای دکتر مجیدزاده توی یکی از حفاریاشون قدیمی ترین خشت دنیا رو که 9000 سال قدمت داره تقدیم سازمان کردن. توی یکی از حفاری‌ها به دست اومده. از کجای ایران به دست اومده بود؟ فکر می‌کنم اگر اشتباه نکنم مربوط به تپه ازبکی بود. اگر اشتباه نکنم. در کجا هست؟ اطراف بین کرج و قزوین. بله. و بعد از اینکه انسان یک جانشینی رو شروع میکنه، روستاها شکل میگیرن. یکی از مهمترین تحولاتی که در تاریخ بشریت صورت گرفته پیدایش دامداری هست. بعد از اون میرسیم به پیدایش اولین و بزرگترین شهرها که باز قدیمی ترین شهر دنیا، شهر شوش شناخته شده. یعنی ببینید شما وقتی به نقاط عطف تاریخ بشریت نگاه میکنید، بزرگترین و مهمترین اتفاقات تو این منطقه و تو این فلات افتاده. بعد میرسیم به حدود 5500 سال پیش، زمانی که حدس میزنن، به ما اینجوری یاد دادن و به ما اینجوری گفتن که زبان ایندو اروپیان یا پروتو ایندو اروپیان توسط یه عده‌ای از شمال اومده زبان مردم این سرزمین رو عوض کرده. دقیقاً همون زمانی که انتظار میره و مطرح شده که اقوامی از شمال وارد فلات ایران شدن. نه فقط در ایران، مطالعات دیرین هواشناسی بگیم یا پالوکلایماتولوژی نشون میده که منطقه شمال آفریقا، شبه جزیره عربستان، چیزی بیش از 2/3 جنوب ایران و حتی پاکستان و افغانستان دچار شدیدترین خشکسالی در طول 10-11 هزار سال گذشته شده. جوری که تمدن بسیار بزرگ و معروفی که البته معروف که متاسفانه بهش خیلی خوب پرداخته نشده، قدیمی ترین و بزرگترین تمدن ایران، تمدن جیرفت از بین میره و محو میشه. تمدن شهر سوخته یکی از بزرگترین تمدن هاست. یعنی تا قبل از این تصور میشد که تمدن بین النهرین این چه تأثیری روی این زیست آریایی که از شمال اومدن میگذاره؟ خب من تصورم اینه و اعتقادم اینه که آریایی ها یا اون کسانی که من باز تو پرانتز بگیم من اونهایی که از شمال اگر اومدن رو آریایی نمیدونم. من اعتقاد دارم آریایی ها همون انسانایی هستن که از 10-11 هزار سال پیش، از 90 هزار سال پیش در فلات ایران ساکن بودن. 10-11 هزار سال پیش انقلاب نئولیتیک رو ایجاد کردن، گسترش پیدا کردن و دانششون تمام این منطقه رو فرا گرفته. ولی معتقد نیستید نژاد هستن؟ در زمانی حدود 4200 تا 4000 سال پیش به دلیل این خشکسالی، تصور بنده اینه و این رو من به عنوان فرضیه جدید مطرح میکنم که مردمانی که تو فلات ایران، بومیانی که تو فلات ایران بودن، به دلیل خشکسالی مجبور شدن مهاجرت کنن به سمت شمال. بله. این مهاجرت به سمت شمال احتمالاً تا پایان این دوره خشکسالی طول کشیده و بعد این مردمان دوباره به سرزمین خشکسالی چقدر بوده؟ حدود 200 تا 300 سال. و اینها همون مردمانی هستن که در بازگشت
به گفته زبان شما جدید رو با خودشون آوردن و به گفته ایشون اینها آریایی هستن که با زبان جدیدی اومدن. این تصور من اینها اگر مهاجرت بخش عمده ایشون به احتمال خیلی زیاد به دلیل خشکسالی شدید، به دلیل به اصطلاح پایان اون تمدن‌های بزرگی که در مناطق میانی و جنوبی ایران داشتیم، اینها مهاجرت کردن شمال و زبان رو تئوری آوردن. شما و صحبت ایشون اینجا به هم میرسه. هر دو معتقد هستید که حدود 4000 سال پیش یک گروهی از شمال اومدن. شما معتقد هستید اینها گروهایی بودن که از قبل مهاجرت کرده بودن به دلیل خشکسالی، 200 سال اون منطقه شمال بودن ولی برگشتن با یک زبان جدید و این گروه یک فرهنگ و پیشینه مشترک به هم زدن و تبدیل شدن به کسانی که بعدها به گفته شما هخامنشیان و ساسانیان خواستن خودشون رو به اونها وصل کنن و بگن ما از اعقاب همونها هستیم. میشه چنین چیزی رو پذیرفت شما که در حوزه زبانهای به خصوص باستانی کار کردید؟ ببینید در درجه اول من اینو خدمتتون عرض بکنم که ایده نژاد امروزه توافق علمی راجبش به کار از بین رفته. قرار نیست که اون گروهی که 4000 سال پیش وارد ایران زمین شدن، به گفته ایشون بعد از اون خشکسالی طولانی، حتما نژاد بوده باشن ولی گروهی از مردم بودن، چنینه؟ ببینید به نظر من اینا گمان زنی های راجع به تاریخ باستان واسه اینکه ما ریشه ملت ایران رو در واقع بخوایم پیدا بکنیم و من کاملا مطمئن نیستم که اهمیت چندانی داشته باشه و کاملا هم مطمئن نیستم که بتونیم برداشت قاطعی راجع به این عناصر فرهنگی و این تاریخ دوردست بکنیم. چیزی که ما داریم راجع بهش صحبت میکنیم یه بحث مدرنه، یعنی گفتمان نژاد آریایی در ایران امروزه. به نظر من متونی که در ایران در قرن 20 درش به نژاد آریایی اشاره میشه تاکید بسیاری میکنن روی نسبت نژادی بین ایرانیان و اروپا و تاکید بسیاری میکنن روی اختلاف بین ایرانیان آریایی و مثلا اعراب سامی. این نشانه اینه که بحث آریایی که ما داریم پدیده مدرنیه که ریشه هاش در اروپاست و ما در واقع اون ایده رو پذیرفتیم و وارد گفتمان ناسیونالیستی خودمون کردیم. یعنی شما نگران سوء استفاده هایی هستید که از این تئوری ها میتونه بشه؟ در حد تئوری واقعیت اینه که به نظر میاد که شما هم شواهد قطعی ندارید، به متونی مراجعه میکنید. نگران این هستید که این بحث که عده‌ای 4000 سال پیش اومدن در سرزمین ایران مستقر شدن با یک زبان مشترک، اینها تبدیل بشن به اعقاب ما و ما فکر میکنیم که یک خلوص نژادی داریم به دلیل اینکه از اون گروه هستیم. نه من نگران این نیستم، من فقط دارم میگم که بحث علمی با گمان زنی متفاوته. ببینید ناسیونالیسم یک ایدئولوژی مدرنیه که با گذشته دور همیشه سر و کار داره و خیلی وقتا دوچار به قول فرنگی آناکرونیزم یعنی پس و پیش خواندن تاریخ میشه، پریش زمانی میشه. پریش زمانی بهتر. ببینید من احساس میکنم که خیلی از دوستان یا زمان پریشی میگن. زمان پریشی. اتفاقی که میفته اینه که ما امروزه به خودمون میگیم ایرانی و ایمان داریم که این در واقع جامعه ایرانی ریشه های بسیار کهن داره. اینی که ما برمیگردیم به متون گذشته و هر جا که ذکری از آریا شده اینو به عنوان مفهوم ملی میبینیم. یعنی در واقع ما یک سری حقایق تاریخی رو تا حدی دستکاری میکنیم برای اینکه وارد قالب دیدگاه ناسیونالیستی مدرنمون بشه. این به نظر من بحثش با علم جداست. ما اینجا در زمینه اعتقاداتیم، اعتقادات ناسیونالیستی، به خاطر اینکه علم امروزه به ما اجازه نمیده که با صراحت کامل راجع به کوچ و زبان و فرهنگ اون دوران برداشت. فرمایش شما کاملا درسته، ولی از لحاظ علمی، از لحاظ زبانشناسی تا 200 سال پیش از این فکر می‌کردن که زبان فارسی یه زبان سامی هست. تا 200 سال پیش خودتون هم فرمودید همون ویلیام جونز و اینا کار کردن روی زبان‌ها و دیدن که نه، این ریشه اروپایی داره، یعنی با زبان مثلا لاتین با زبان یونانی این جنبه علمی داره، این جنبه چیزی نیست، این جنبه به اصطلاح نژاد پرستی و چیزی نیست، این یه حقیقتی که
پیش از آن این تصور میرفت که زبان فارسی مثلا جزئی زبان عربی هست. ولی منظور ایشون این است اگه اشتباه نکنم ایده زبان سامی هم همزمان به وجود میاد. قبل از اون این کاتگوری های زبانی وجود نداشتن. قبل از اگر وارد جزئیات زبانی نشیم آقای وفاداری به نظر میاد نکته که ایشون میگه و حتما باید دوباره تاکید بشه روش اینه که شما نمیتونید از متونی که گاه متون دینی هستن گاه متون حماسی هستن و اساطیری بیاید نتیجه گیری بکنید و اونها رو به عنوان حقیقت بپردازید و بهشون بالو پر بدید. توی مثلا متونی که در ارتباط با ایران باستان هست ما داریم که مارکوپولو از ایران رد شد رفت چین و گفت نژاد پارسیان. خب ممکنه این کسی بیاد بر اساس چند تا متن اینطوری به این نتیجه برسه که یک نژادی به اسم پارسی هم داشتیم. آیا بر اساس این اشاراتی که در این متون هست میشه تئوری پرداخت و این تئوری رو سعی کرد اثبات کرد که بله گروهی که از 4000 سال پیش آرام آرام وارد ایران شدن از شمال اینها آریایی بودن و بعد سعی کرد تداومی برقرار کرد بین اون آریایی ها و ایرانی های امروز؟ نه ببین اون قصه هایی که در این کتاب ها نوشته شده ما اونا رو کاری نداریم، ولی خود اصلا زبان ما امروز مثلا ریشه های زبان رو میبینیم یک ریشه های مشترکی داره با ریشه زبان های اروپایی. مثلا در فارسی ما میگیم بهتر، اونا میگن بهتر، مثلا ما میگیم یا برعکسش. این یه رشته مشترکی داره، ولی مثلا یا عددا رو این زبانشناسا اینطوری شروع کردن که اومدن عددا رو گذاشتن پهلوی همدیگه، گفتن 1 2 3 4 به زبان‌های مختلف چی میگیم اساسا. بعداً دیدن که نه، به زبان مثلا عربی یه چیز دیگه کاملا تفاوت میکنه. یعنی میخواید بگید که این جنبه علمی داره. من میگم این جنبه علمی داره، این جنبه نژادی اصلا نداره، جنبه زبانی داره. میخواید بگید که چیزی که مشترک بین اون گروهی که 4000 سال پیش اومدن در فلات ایران مستقر شدن و ما زبانی است که داریم استفاده میکنیم و نه بیش از این. نه بیش از این هم هست. این یکی از چیزهای اصلیش بوده. بعداً میبینیم که از چیزهای اجتماعی داریم که ما خیلی فرق میکنه. بعداً مثلا میبینیم منظور که از چیزهای اجتماعی چیه؟ چیزهای اجتماعی مثلا خب کشاورزی یکی از چیزهای بود که مردم به کشاورزی، اونها که به ایران آمدن، مثلا پیغمبرشون زردشت گفت که برید کشاورزی بکنید. این مردم به کشاورزی تشویق میکرد، ولی اونها که به هندوستان رفتن اونا به کشاورزی تشخیص چیز نشدن. آقای اشرفیان اینجا صحبت داره خیلی کوتاه پیش از پایان برنامه. من لازم میدونم اینو ذکر کنم. قبلا یه مصاحبه پخش شده از من و ذکر شده بود که بنده مطرح کردم که ما ایرانیان نژاد آریایی نداریم. ببینید وقتی اطلاعات ژنتیکی جمعیتایی که در ایران زندگی میکنن، ایران امروز رو مطالعه و مقایسه می‌کنیم با جمعیت‌هایی که بر اساس یک تئوری اروپایی ریشه اقوام یا گروه‌های آریایی شناخته شدن، می‌بینیم که از نظر ژنتیکی ما اینقدر با اونها تفاوت داریم که نمی‌تونیم ریشه مشترکی با اون جمعیت‌هایی که از اروپای شرقی یا جنوب روسیه مطرح میشه که وارد ایران شدن ریشه مشترک نداریم. ریشه مشترک گروه‌های ایرانی برمیگرده حدود 10 تا 11 هزار سال پیش به جنوب غربی ایران و باز این سوء برداشت نشه. من مطرح نکردم که عده‌ای وارد ایران شدن. ببینید ما وقتی چشم باز کردیم به ما گفتن بچه‌ها این گربه ایران ماست. ما تصورمون از ایران اینه. وقتی من میگم مهاجرت‌هایی صورت گرفته به دلیل اون خشکسالی، ایرانی که در ذهن من هست خیلی فراتر از اینه. بله. مهاجرت‌ها بوده، مهاجرت‌ها در داخل فلات ایران صورت گرفته. ولی این نکته که ایشون میگن که اون گروهی که اومدن مهاجرت کردن کشاورزی میکردن، ولی گروه‌های دیگه‌ای که در این سرزمین بودن ما کشاورزی نمیکردن. این تا چه حد ببینید ریشه کشاورزی توی همونجور که عرض کردم توی بخشی از هلال بارور، کشاورزی اولین بار در هلال بارور شروع شده که قدیمی ترین باز بخش این هلال بارور که از فلسطین شروع میشه میاد ترکیه و بعد جنوب غربی ایران و بخشایی از عراق. قدیمی ترین جاش باز جنوب غربی ایرانه، نقطه‌ای که کشاورزی شروع شده. کشاورزی از اینجا گسترش پیدا کرده. خیلیا وقتی میخوان از تئوری مهاجرت آریایی ها با سو پرانتز حمایت کنن میگن ما به اروپایی ها شبیهیم. بله شبیهیم به خاطر اینکه اروپایی ها ریشه مشترکی با ما دارن که حدود 11 هزار سال پیش این کشاورزای اولیه برای به دست آوردن منابع جدید به نقاط مختلف شرق، غرب، شمال همه جا پراکنده شدن. معتقدید اگر ریشه مشترک داریم این یک ریشه مشترک انسانیه و نه نژادی مختص اصلا چیزی به این یا رفتاری یا اخلاقی یا من حالا جدای از بحث ژنتیک این نکته رو بگم که به نظر من این بحث
آریایی و نژاد آریایی یه تئوری اروپایی و دانشمندای اروپایی رو که این تئوری رو مطرح کردن دنبال یه اسم خوب براش میگشتن، یه اسم قدیمی و باستانی، این رو از زبان ما گرفتن گذاشتن روی جمعیت فرضی خودشون و این رو در طول چند دهه گذشته به خورد ما دادن. خیلی ممنونم. فکر می‌کنم این زمان مناسبی برای پایان این بحث. به آخر پرگار این هفته میرسیم. ممنون از شما که این بحث رو دنبال کردید و همینطور از مهمانهای برنامه شاهرخ وفاداری، رضا ضیا ابراهیمی و مازیار اشرفیان بنا. این برنامه را روی وبسایت ما به آدرسی که روی صفحه ظاهر شده میتونید ببینید. اگر نظری دارید یا علاقه دارید در برنامه شرکت کنید، حتما از طریق همین آدرس برای ما ایمیل کنید. ضمناً تمام برنامه‌های ما روی صفحمون در فیسبوک آرشیو شده. شب و روز بر همه شما خوش.